وقتی که زینب رسید قتلگاه، جسد عزیزش رو روی زمین گرم کربلا افتاده دید، به جای هر گونه شکایتی رفت به طرف جسد عزیزش ابی عبدالله، خطاب به جدش پیغمبر صداش بلند شد: یا رسول الله، یا رسول الله، صلی علیک ملیک السما، هذا حسینک مرمل بالدماء و مقطع الاعضاء. این کشته فتاد رهامون حسین تو. ای دریغا نازکارای تنه، بوی خون می آید از پیراهنه. یعنی ای جد عزیزم، ای پیغمبر بزرگوار، یک نگاهی به صحرای گرم کربلا بکن. این حسین توست که در میان خاک و خون میغلطه و افتاده. مقطع الاعضاء. یوسف من پس چه شد پیراهنت، بر چه خاکی ریخت خونه روشنت. بعد هم نقل میکنن که زینب دستها رو زیر جسد حسین ابن علی کرد، صداش بلند شد: پروردگارا این قربانی رو از آل محمد قبول بفرما.